فارسی صحبت کردن. احساس کردم خیش خودم، من هراتی که دیدم چرا من به افغانستان علاقه من شدم؟ من هرات ندیده بودم. هراتی که دیدم احساس کردم پاره تنمه. میدونید وقتی رفتم پل خمری احساس کردم پاره تنمه، پنجشیر رفتم احساس کردم پاره تنمه. فرق نداشت با تاجیکستان. یکی از اون ایستگاهایی است که الان مورد هدف جریان به اصطلاح تکفیره، که این جریان تکفیر مدت هاست در داخل افغانستان و در داخل سوریه، در ادلب و در داخل ترکیه، مناطق مجاور با مرزهای سوریه، اینا صیانت میشن، حمایت میشن، آموزش داده میشه بهشون و برای اون رویای آمریکایی انگلیسی اینا دارن آموزش میبینن و آموزش دیدن. و طبق آخرین خبری هم که دارم مثلا برای تاجیکستان یه رهبر تعیین کردن جایگزین آقای رحمانوف و الان اولین نقطه‌ای که شاید مورد تعرض قرار بگیره توسط تکفیری ها جریان تاجیکی است که انصارالله بهش میگن و اینها الان خودشون آماده کردن برای ریزش به داخل آسیای میانه. یا برای ازبکستان همینجور یه نفر تعیین کردن و هم در داخل ازبکستان دارن یه شبکه سازی میکنن، همونجوری در تاجیکستان، هم در داخل افغانستان، هم به سمت ایران. یعنی این تاجیکایی که الان هستن آموزش دیدن، بخششون هم شاید بگم در مدارس مجاور با مرز ایران یا داخل ایران تو زاهدان، اینا هم آموزش دیدن برای اقدامات و اینها. لذا این رو وقتی ما نگاه میکنیم، سفر آقای پزشکیان به روسیه از قبل طراحی شده و در سر راه هم یه نشستی اونجا هست که خب ایشون هم میره به تاجیکستان دوشنبه. روابط تهران دوشنبه خب به نظر من خیلی مهمه، چون ما الان تهدید مشترک داریم، زبان مشترک داریم، فرصت‌های مشترک داریم، تاریخ مشترک و به اصطلاح مفاخر مشترک و این سفر به نظر من سفر خوبیه. هر چقدر این رفت آمد بین ما و دوشنبه بیشتر باشه این کمک میکنه و این شکنندگی که کشورهای آسیای میانه داره میتونن با اتکا به ظرفیت ایران این شکنندگی کم بشه. یه مقطعی ما براشون تو مسیر پروژه سدسازی جلو رفتیم، در یه مقطع امکانات نظامی هم بهشون دادیم، پهپاد دادیم و این خب خودش تولید میشه فکر کنم در اونجا. آره اونجا کمک هم میشه. حالا باز تو این صحبتی که با هم میکنن خب قطعا رؤسای دو جمهور میتونن آخرین مسائل با هم دیگه مرور کنن. خب ما شاهد بودیم که چند وقت پیش مسئول سرویس اطلاعاتی تو پاکستان یه سری رفت به دوشنبه و سعی کرد که به نوعی روابط رو اونجا یه مقدار تنظیم بکنه، چون الان بین خود پاکستانی‌ها و طالبان هم یه قصه‌های پیش اومده و در واقع میشه گفت پاکستان موضع خودش رو در داخل افغانستان عملاً از دست داده. یعنی جایگاهی در بین مردم افغانستان و ویژه طالبان هم نداره. از این زاویه خب ما دسترسیمون به تاجیکستان خیلی فرق میکنه، چون میگم مشترکاتمون خیلی بالاست، در حالی که این زن همواره نسبت به پاکستان وجود داره که پاکستان با استفاده از جریانات تکفیر ضربه بزنه با آسیای میانه. میدونی که طبق آخرین اطلاعاتی که من دارم شبکه داعش داخل پاکستانه. If you want to make a full-time income from home working part-time, you need to know this one concept because که به نوعی هم در چالش با طالبان هم هستن. همونجوری طالبان پاکستانی داخل افغانستانن. لذا پاکستانی‌ها الان ظرفیتی رو که تو کنترل دارن داعش هست و جریانات تکفیری سلفی که قبلا هم اینجا روشون کار شده دیگه. یعنی اون چند هزار مدرسه که عربستان داده بود به پاکستان و هزینه‌شو تامین می‌کرد،
اینا جریانات تکفیری رو به علاوه طالبان رو سامان میدادن. الان طالبان که داخل اومدن ولی جریان داعش در پاکستان هست کماکان و الان هم اونجا متمرکزن و در بخش‌های از شمال افغانستان. این هم یک قسمت کاره. بنابراین سفر آقای پزشکیان به دوشنبه از این زاویه که بتونن مرور کنن روابط رو خیلی خوبه. مسئله امنیتی که دارن اینجا برای کمک‌هایی که شاید ما بتونیم مستشاری بهشون بکنیم مهمه. خب روسا هم نگرانن. یک خبری که من داشتم این که تعداد زیادی تاجیک هستن داخل روسیه و جلو مسکو که بعد از اون عملیات تروریستی که در تئاتر مسکو اتفاق افتاد که تاجیک بودن، نگاه مردم روسیه به تاجیک‌ها بسیار منفی شد. لذا الان تعداد زیادی از اینها رو الان به حضورشون در روسیه فدراتیو دارن خاتمه میدن و یا مشغول اخراج کردنشون هستن که این هم خودش باعث نگرانی آقای رحمانوف شده، چون همه با یه چوب زده میشن دیگه. نمیگه این تاجیک لایکه یا تاجیک مثلا تروریسته. الان تو داخل ایران هم همین دیگه، اون تاجیک‌ها هم میشه تو بچه‌های پنجشیرن دارن اینجا زندگی میکنن. اما اون یکی دو تا اتفاقی هم که در ایران افتاد، اقدامات تروریستی، باز توش تاجیک تبار بودن، چون زبانشون زبان فارسی رو بهتر بلدن، پشتون نمیفرستن. اینها بودن اینجا و بعدم با همون نگاه هست. حالا میبینیم در ادلب این تاجیک‌ها رو در این چند سال آموزش دادن، براشون چه تعیین کردن؟ رئیس جمهور آینده تاجیکستان. کی میخواد تو این قضیه باز میخواد پا پیدا کنه؟ داعش و تزریق در واقع این جریانات افراطی از طریق تاجیکستان به داخل آسیای میانه. یه بخش دیگه ای رو ترکیه دنبال این پروژه است که ترکیه هم الان برای اویغورها هم یه رئیس جمهور تعیین کردن و چینی الان خیلی حساس شدن روی مسئله که شورای امنیت مطرح کردن که قرار هست که در این عملیاتی که امریکایی‌ها هستن پشتشون بتونن ضربه بزنن به داخل سینکیان و اونجا رو به هم بریزن. این ازبک ها هم باز به همین ترتیب در ازبکستان هم باز همین پروژه رو از طریق ازبک ریختن. حتی خبر دارم که برای مصر هم یک رهبر سیاسی مذهبی درست کردن، یکیشون اسمش از احمد منصور که این از القاعده‌ای های هستش که باز در زندان آمریکایی‌ها بوده در منطقه و با همین شبکه دواعش که آخرین نفر نهمشون جولانی باشه، نه همه همبندی هم بودن تو اونجا. اینو الان برای جایگزینی السیسی دارن جور میکنن. منتها برخی از اینها رو ترکیه دنبال میکنه مثل همین احمد منصور، بخشی از اینا رو حالا میتونه پاکستان دنبال بکنه و اینجاست که من میگم بین پاکستان و ترکیه و آذربایجان میبینی که میرن مانور مشترک میذارن دیگه. این هر سه تا رو نگاه میکنی، اسرائیل یه طرف قضیهشه، آمریکا یه طرف دیگهشه. ببینید اینا نکات مهمه. این که من مدت هاست دارم میگم که در داخل افغانستان و این منطقه دارن چاقو برای منطقه تیز میکنه آمریکایی‌ها و ویلیام برنز. آخرین باز من خبری که دارم کاملا اوضاع دست امریکایی است در داخل افغانستان و اونجا کاملا میرن و میان. اینجور نیست. سفارتشون هم عملا بازه، نه به عنوان سفارت، به عنوان جاخوابشون که میان تو فرودگاه و میرن متمرکزن در اونجا تو سفارتشون. ببین قشنگ دارن اینا کار میکنن. کار آمریکا برد بوده، هزینه رو نمیده، مدیریت هم داره میکنه. هزینه حالت اون هفته 70 میلیون دلاری که دارن میدن خیلی باید خرج میکردن. آره اون که اون خرج دیگه متوقف شده. سال این مثلا 52 تا 70 میلیون دلار میشه 3.5 میلیارد در سال. چیزی نیست. ولی اونور چیزای دیگه هم میبره. حالا 40 میلیون تا 70 میگن. یه بخشو میدم هیبت الله، یه بخشو میدم به
شبکه حقانی کابل، اینا بالاخره دارن. اما سیستم عملا دست امریکایی‌هاست. نشسته هفته گذشته در دوحه هم با کی بوده؟ سرویس اطلاعاتی پاک طالبان با سرویس اطلاعاتی امریکا، باز این آقای ویلیام برنز و شبکه‌شون. اینا رو من دارم الان توضیح میدم که بیننده یه تصویری تو ذهنش بیاره، چون میخوام برسونم به اون نقطه دیگه. بحث معرفتی و گفتمانی ندارم، دارم قشنگ چون اینا پشتوانه ذهن منه، ولی خب میخوام بگم ببین این تحلیل عین واقع است، یعنی میتونم بعدا اخبارشو میبینن دیگه، ما هرچی گفتیم شده. نمونهش الان همین قصه است که دارم عرض میکنم. عملا چیزی به نام نظام طالبانی وجود نداره، هرچی هست فعلا ریخه و این نیاز هستش که پروژه هایی رو که دارن برای منطقه میبندن با پشتوانه ترامپ وجه عملیاتی پیدا کنه. یعنی الان همه چیز حالت بگیم نیمبند داره یا چیز هست رو حواس. مثال میزنم، الان برای طرف آمریکایی 2 سناریو برای به هم ریختگی داره در حوزه افغانستان پاکستان. این که افغانستان رو بپاشونن توسط پاکستان یا پاکستان رو بپاشونن توسط طالبان. ضمن این که اگه بخوان این کار انجام بدن، چون طالبان پاکستانی هم با قندهار ارتباط دارن هم با کابل، چون کابل و قندهار هم با هم فاصله دارن، مشکل دارن، اخبارش هم که میاد بیرون دیگه. حتی بحث از درگیری این دوتا میکنن، اما الان قابل مهار بوده تا الان و آمریکایی الان قشنگ دارن توی قندهار خط میدن و کار رو انجام میدن. این وضعیت اگر بشه 2 حالت پیدا میکنه که این رو دارن برآورد میکنن، چون خطای اول خطای آخرشون خواهد بود. اگر برن به سمت پاکستان یعنی تجزیه پاکستان. اگر بیان به داخل افغانستان یعنی هژمونی پاکستان رو پذیرفتن، از بین رفتن به هم ریختگی طالبان و انتشار جریان به اصطلاح تکفیر به داخل مرزهای ایران و به داخل در واقع CIS آسیای مرکزی. منتها این عملیات میتونه شکنندگیش بالاست، چون قدرت تهاجمی ایران بالاست و روسیه و منطقه میرزن، اینا همه رو میتونن قتل عام کنن، این چیزی ندارن که اون سلاح پیاده و اینا و بحثی نیست. این پیچیدگی بیشتری داره، نیاز دارن به حالا برن کنش و واکنش افغانهای ایران و منطقه چگونه است. ما 5 میلیون 6 میلیون پناهجو داریم دیگه، میترسن به این صد برخورد کنن، صد اینها برخورد میشه. اگه برن به سمت داخل پاکستان، از این سمت هم آسیب پذیرن. جریان مقاومت، جبهه آزادی، جریاناتی که الان وجود دارن، اینا بهترین فرصت میشه که حالا از پشت طالبان رو بزنن، افغانستان رو آزاد کنن. اون سمت وقت اینا دنبال هستن که بتونن با جریان بلوچستان آزاد که تو دانمارک و اروپا الان رهبرانشون خط میگیرند و اینها بتونن چیکار کنن؟ بلوچستان رو جدا کنن، اونا بتونن حیدرپشتونخوا و منطقه سرحد رو جدا کنن و در واقع اینجا پاکستان وقت اینجا میمونه تنها، که پاکستان باید چه خاکی سرش بریزه. حالا میخواد بره سمت چینیا، دیگه دیر شده، چون ارتش پاکستان ارتش قویه، ولی به هم ریختگی داخلی که به وجود بیاد مشکل میشه. اونم یه بحث دیگه ای دارن که امکان داره چین و ایران هم برن کنار پاکستان دوباره این وسط، چون بلوچستان رو باید جدا کنن. اینجا ایران، روسیه، ایران، چین و پاکستانی‌ها میتونن حالا سرکوب کنن این ورو. توی این شش بش قضیه موندن آمریکایی‌ها. دارم میگم اینا خودشون میگن عجب، راست میگن، دست ما رو خوندن. توی این الان اینجا فعلا دارن این ماده رو همینجوری داغ نگر میدارن یا بالفعل ببینیم چه بکنیم و نتونستن همه رو با هم جمع کنن و دائما دائمی هم دارن میزنن در جدار منطقه سرحد، اونجایی که خط دیوران رو دستور دادن که شناسایی بشه. اینا هم هیچی نگفتن، قبلا خط دیوران رو قبول نداشتن طالبان،
دستور اومد که بپذیرین، اینا پذیرفتن. تو همون منطقه آزاد یه پایگاه دائمی دارن میگیرن. پایگاه شمسیشون هم که توی بلوچستان